دیدیم که هر مرحله تکاملی پایانی داشت، سرفصلی داشت. آیا تکامل اجتماعی پایان خط تکاملی؟ آیا تکامل دیگری هم خواهد بود یا دیگه دنیا به سر میرسه؟ اگر باشه اون چه تکاملی؟ آیا باز به هیئت و کیفیت نوینی بالغ خواهیم شد؟ انبیایی هم بودند خبر از جهانی دیگر. حرفشون این بوده که انسانی که اشرف مخلوقاته، میداندار تکامله، با مرگ فانی نمیشه. اگر چنین جهانی باشه طبیعی است که بایستی فوق العاده عالی‌تر از این مرحله باشه. تبیین جهان قسمت 17. نخستین قاعده تکامل، پیچیدگی یا گذار مداوم از کهنه به نو. بخش 4. آیا محدودیت فازهای تکاملی نشان از محدودیت کل دنیای مادی ندارد؟ آیا تکامل اجتماعی پایان خط است؟ قانونمندی‌های ویژه هر مرحله تکاملی. آیا محدودیت فازهای تکاملی نشان از محدودیت کل دنیای مادی ندارد؟ دیدیم که هر مرحله تکاملی پایانی داشت، سرفصلی داشت، اجل مسمایی به اصطلاح داشت، محدود بود. تکامل حیاتی نمیتونست الی غیر النهایه بره. یک جا ایستاد، تکامل در انسان تبدیل شد به تکامل اجتماعی و فرهنگی. دیگه به بنبست رسید. خروج از این دور و بنبست شکستن با انسان محقق شد که دنیای جدیدی رو نقش داد. این نتیجه الزامی تغییرات کمی به کیفی است. جهشی روی جهشی و سرانجام جهش‌های عظیم کیفی. حالا سوال ما اینجا اینه: آیا این که هر فاز محدوده، اولا این که تمام مسیر به مراحل و فازهایی محدود شده، تقسیم شده، آیا این که هر فاز محدود هست میتونه نشانه از این باشه که کل مسیر هم محدوده؟ به عبارت ساده تر، جهان مادی محدوده، نامحدود نیست. میدونیم به نتیجه فلسفی مهمی منجر که آیا جهان همش مساوی است با ماده یا نه. چرا که اگر کسی بخواد میتونه روی این استدلال بایسته که تمام مسیر که مرحله به مرحله است، هر مرحله هم محدوده، اینجا پس کل مراحل هم محدوده و به هر حال قابل شمارش. هر عددی هر چقدر بزرگ فکر بکنیم، معناش این خواهد بود که ماده نمیتونه به ذات ازلی باشه، ابدی باشه. چرا؟ برای که در هر لحظه از بودنش تو یک فاز مشخص بوده، فازی که محدود بوده. هر چقدر این فازا زیاد باشه، باز چون محدوده یه تیکش، کلن هم محدود خواهد بود. آیا میشه چنین نتیجه‌ای رو گرفت؟ قرار ما این بود که از این استدلال‌ها استفاده نکنیم. راه‌های بسیار روشن‌تری داریم. لزومی به پذیرشش نیست. محض اطلاع فقط گفتم چنین حرفی هم هست، شاید هم قابل فکر کردن، ولی فعلا ما باش کاری نداریم. فقط طرح سوالش رو حالا کردیم.
ولی مثل این که از این سوالات باز زیاد به ذهن میزنه. سوال بعدی این هم مهمه، باز به صورت یک تیتر و عنوان مطرح میکنم. آیا تکامل اجتماعی پایان خط تکامله؟ آخه تا اینجا که ما همش دیدیم تکاملی پس از تکامل دیگر، دنیایی بعد از اون. کاملا درسته، ما در فاز و مرحله تکامل اجتماعی هستیم. ضمناً میدونیم جهان هم با سرعت باز در حال تکامله. به ما که رسید وای نستده، بعداً خواهیم دید شتابش هم بیشتر هم شده، از مرحله‌ای به مرحله دیگه. سوال اینه بعد از فاز تکامل اجتماعی آیا تکامل دیگری هم خواهد بود یا دیگه دنیا به سر میرسه؟ آیا تکامل اجتماعی آخرینشه؟ دیگه تکامل بالاتر از این حدی نداره؟ اون طرف قضیه اگر باشه اون چه تکاملی است؟ چون ما تجربه کردیم تکامل معدنی و حیاتی و حالا اجتماعی رو، به اصطلاح خط دستمون اومده. اگر باشه بعد از تغییرات کمی این مرحله همه جهش ها استثمارم نفی میشه الی آخر، باز تکاملی در کاره؟ آیا باز به هیئت و کیفیت نوینی بالغ خواهیم شد؟ وقتی هممون ذره بودیم در اون ابر نخستین، یا بعد وقتی که خاک بودیم و الی آخر، چه کسی میتونست حدس بزنه که الان در چه صورت و در چه هیئتی خواهیم بود؟ از این به بعدش هم همینطور. اون موقع تصور حیات ناممکن بود. مثل همون جنینی که صحبتشو کردیم، تازه مثال خیلی پیش افتاده ایه. ناممکنه که بفهمه بعد چه خواهد شد. ما چطور؟ باز هم قرار ما این نبود که به این سوال اینجا جواب بدیم. هنوز زوده، ولی باز هم برای اطلاع بد نیست که بدونیم و البته میدونیم همه. انبیایی هم بودند خبر از جهانی دیگر. حرفشون این بوده که انسانی که اشرف مخلوقاته، میداندار تکامله، با مرگ فانی نمیشه. بقا و کمالش و به ترتیبش به مکانیزماش کاری نداریم، ادامه خواهد یافت. اگر چنین جهانی باشه، اگر تکامل دیگری هم در کار باشه، طبیعی است که بایستی فوق العاده عالی‌تر از این مرحله باشه، همون قدر که حیات فوق العاده عالی‌تر از جماد هست. قوانینش دیگه نه این قوانین. ما چیزی بهتره بگیم، اقرار کنیم که نمیدونیم، الا اینکه دارای تفاوت کیفی بسیار عظیمی با دنیای موجوده. علم ساکته، باید هم ساکت باشه. گفتیم علم تجربه گر بود. وقتی عناصر تجربه رو نداریم چطور علم میخواد پاسخ به ما بده؟ ولی البته انبیا با تبیین‌های خاص خودشون برونن که بله قطعاً چنین جهانی هست، جهانی که درش آنتروپی و کهولت وجود نداره، مطلقاً منتفی شده. پیری، اضمحلال و مرگ نیست. جهانی که به قول سوره محمد آب درش هرگز تغییر شکل نمیده و نمیگنده، تغییر رنگ نمیده، باید ضد آنتروپیک باشه. طعم شیر هم تغییر نمیکنه. ببینید به زبان عادی توده مردم، ماء غیر آسن و انهار من لبن لم یتغیر طعمه. سوالات از این قبیل زیادند، ولی ما قصد جوابش رو نداریم. هنوز
با شیوهی هم که در پیش گرفتیم محل جوابش فرا نرسیده، جواب قاطع و دندان شکن. پس اجازه بدیم بریم به سمت چیزهایی که میتونیم جواب بدیم. هر مقطع عنوان و مرحله تکاملی قانونمندی‌های خاص خود را دارد. حالا ما مقاطع و مراحل تکامل رو شناختیم. میخوایم از توش نتیجه گیری های لازم رو به عمل بیاریم. ببینیم با این شناخت چه مسائلی برای ما حل میشه. هر مرحله قوانین خاص خودشو داره. قوانینی که خاص همین مرحله هستند، در همین مرحله حکومت میکنند و به اصطلاح رمز اختصاصی حکومت، رمز اختصاصی تغییر و حرکات همین دوره هستند. یعنی همه کارهایی که تو این مرحله میشه تحت این قوانین. اگر قوانین رو بشناسیم در این مرحله موفق خواهیم بود. و مسائل اون مرحله تنها با همین دیدگاه قابل حله. مسئله دیدگاه رو همه میدونیم. به همین سیاق با دیدگاهی مبتنی بر همون قوانین میشه به مسائل خاص اون مرحله پاسخ داد. اگر جامعه است باید قواعد و تبیینات اجتماعی رو دید، به استقبالش رفت. درسته اشکال کهنه هنوز هستند. به عنوان مثال درسته که زندگی حیوانی هم ما داریم. زندگی حیوانی نه مثابه توهین، یعنی یک قدر مشترک، یک مخرج مشترکی با سایر حیوانات هم الان هم داریم. درسته اونها هم هستند، ولی با قوانین و نظرگاه‌های حیوانی دیگه نمیشه به استقبال مسائل انسانی رفت و از اون زاویه دید و از اون زاویه برخورد کرد. قواعد و قوانین پیچیده‌تری اومدند، روی ما عمل میکنند و از اون زاویه هست که بایستی به ما نگاه بشه. حاکمیت هم اتفاقاً با اونهاست. مکانیزم های خورد و خوراک ما میتونه شبیه باشه یا دقیقاً مثل حیوانات باشه، ولی کل موجودیت ما تابع اون قواعد و قوانین نیست. حاکمیت با قوانین و قواعد خاص دنیای انسان نیست. قواعدی که در گذشته اصلا آثاری ازش نبود. ماده در حرکتی پایدار است و در مسیر یک سلسله مراحل تکاملی پیش می رود. در جریان این پیشرفت شکل‌های باز هم نوتر، پیچیده‌تر با تکامل عالی‌تری از حرکت ماده پدید می آیند و این شکل‌های ماده دارای خواص جدیدی می شوند که قبلاً وجود نداشتند. اهمیت این نکته در اینجاست که اگر ما در مرحله جدید یا با پدیده جدید بخوایم با قوانین گذشته و دیدگاه‌های گذشته برخورد کنیم، حتما گمراه خواهیم شد. حتما از جاده حقیقت پرت خواهیم شد. حتما نتایج باطل خواهیم گرفت. بذارین قضیه رو کم بشکافیم. میدونیم که تنها بعد از تغییرات کمی نوبت تغییرات کیفی و جهش با جهش پدیده دستخوش تغییر میشه، به پدیده جدید بالا میشه.
معنیش یعنی چی؟ تضادی حل میشه، به جاش تضاد جدیدی جانشین میشه. یعنی پدیده به مرحله جدیدی گام میگذاره. تضاد اصلی این دوره اون دیگه نیست که در دوره قبلی بود. حالا مجموعه این تضادها و این ویژگی‌های جدید معرف و مشخص پدیده جدید هست که در وسط همشون تضاد اصلی نقش اصلی رو بازی میکنه و معرف اصلی هست، چون بارزترین خصوصیات پدیده رو با خودش داره، نقش درجه اول داره، حرکات پدیده عمدتاً این تعیینش میکنه و بقیه نسبت بهش فرعی هستن. این همین مطلب هست در گذشته تکامل، تبدیل یک موجود به موجود دیگر. این همون پروسه نفی و اثبات. تغییرات کمی در یک نقطه جهش پدیده قبلی رو نفی میکنه، چیز جدیدی جاش میشونه و الی آخر. برای اینکه مطلب مشکل نباشه بذارین باز مثال میزنم. انقلاب کبیر فرانسه رو در نظر بگیریم. تا قبل از انقلاب روابط فئودالی حاکمیت داره، یعنی خصوصیت اصلی جامعه فئودالی بودنشه. در یک طرف فئودال ها، در طرف دیگه اساساً به طور عمده و اصلی رعیت ها هستند. خب این اصلی ترین مرزبندی بین نیروهاست، اونا یک طرف اینا یک طرف. تدریجاً با مجموعه کارهایی که فرصت بیانش رو نداریم، مبارزات، روشنگری ها، افشاگری ها الی آخر، انقلاب کبیر پیش میاد. طبقه نوپای سرمایه‌داری فرانسه وارد میدون میشه، میدوندار میشه. بعد از همونطور که گفتم بعد از اینکه کمیات تدریجاً روی هم جمع میشه، در یک مرحله انفجار، انقلاب، اونا سرنگون میشن و اینا میان روی کار. به نوسانات و رفت و آمدهای بعدی کار نداریم. چهارده ژوئیه 1789 میلادی، 24 تیر 1168 خورشیدی، فرانسه. دیوارهای این قلعه هولناک به دست امواج خروشان مردم و انقلابیون فرو ریخت. این قلعه زندان باستیل در پاریس است، نماد خودکامگی و استبداد سلطنتی. با فتح باستیل واژه‌ای بر برگ‌های دفتر تاریخ نگاشته شد که نشان از جهشی در تاریخ تکامل اجتماعی انسان داشت: انقلاب کبیر فرانسه. به زودی امواج طوفانی این انقلاب نه تنها فرانسه بلکه تمامی اروپا و بخش‌هایی از آسیا را نیز در نوردید. در صحنه آن روز فرانسه نظام فئودالی حاکم بود، دستگاهی که کاخ قدرتش بر استخوان تکیده دهقانان زحمتکش بنا گردیده بود. از این رو در این نظام اصلی ترین مرزبندی از میان فئودال و دهقان کشیده میشد. دستگاه سلطنتی حامی و مدافع نظام فئودالیسم بود. پادشاه خود بزرگترین فئودال به شمار می آمد. در پی سالها استثمار دهقانان، آرام آرام روح آگاهی در میان این طبقه ریشه دواند. در گوشه و کنار سرزمین‌های فئودال‌ها خیزش‌ها و قیام‌های دهقانی جرقه زد. سرانجام پس از گذشت صدها سال این خیزش‌ها و قیام‌ها به صورت کمیت‌ها روی هم انباشته شده زمینه جهش و انقلابی دگرگون کننده را ایجاد کرد. جهش و انقلاب بزرگ روز 14 ژوئیه 1789 به صورت قیام بزرگ مردم و انقلابیون فرانسه پدیدار شد. نماد نظام سلطنت حامی فئودالیسم یعنی زندان باستیل فرو ریخت و برگی در تاریخ ورق خورد.
مرحله‌ای به پایان رسید و مرحله‌ای نوین پدیدار شد. اکنون قطار تکامل اجتماعی با گذر از ایستگاه مرحله فئودالیسم از یک پیچ تاریخی گذشت و وارد نظامی نوین شد، سرمایه‌داری. دیگر جامعه فرانسه با قانونمندی‌های نوین مرحله جدید حرکت می‌کند. اکنون مرزبندی اصلی میان طبقه سرمایه‌دار و طبقه کارگر کشیده شد. جامعه دارای قانونمندی‌ها، ویژگی‌ها و کیفیتی نوین گشت. چیزی رو که میخوایم نتیجه بگیریم اینه که حالا دیگه پدیده، یعنی جامعه فرانسه که مورد بحث ماست، الان این تضاد و خصوصیت اصلی که قبلا بود تغییر کرد، یکی دیگه شد. حالا مسائل جامعه رو باید از این زاویه دید. نهایتاً در سرمایه‌داری‌های خلص، خب دیگه تضاد اصلیش در یک طرف، اصلی ترین مرزبندی بین نیروها خط فاصل، یک طرف سرمایه‌داران و یک طرف کارگران. پس جریان نفی و امحاء فئودالیسم، رژیم ارباب رعیتی، کلمات رو مقداری با مسامحه به کار میبرم ها، منجر به اثبات بورژوازی شد و اون مسلط شد. جامعه دارای خصوصیات و کیفیت جدیدی شد. یعنی در این مرحله قانونمندی های خاص خودش داره. این همون مثالی که زدیم در مورد جامعه خودمونم الان عملاً میبینیم. یعنی حل مسائل جامعه ما الان قانونمندی خاص خودش رو میگیم داره. موضوع گیری های ما هم بایستی از روی اون به عمل بیاد. فراموش نکردیم که داریم از این صحبت میکنیم که توی هر مرحله قانونمندی های خاص خودش، نظرگاه های خاص خودش و دیدگاه های خاص خودش. این توی جامعه. ببینین تکامل چقدر میتونه راهنمون ما در کارهامون باشه. در قلمروهای دیگه هم هست. چه چیز حرکت میده حیوانات رو؟ رفتار حیوانی بر اساس چیست؟ غریزه دیگه نیست، غریزه محض. عملکرد حیوانی یک عملکرد غریزی است. جبران و خود به خودی در حرکاتشون از غریزه تبعیت میکنن. کاملا درست. آیا به انسان هم که رسیدیم همینه؟ انسان هم عملکردهای انسانیش از روی غریزه است؟ خود به خود، کور و ناآگاه؟ نه. درست ما غرایزو داریم ولی تحت شعاع قرار گرفتند. یک چیز اومده روشون، اون عملکرد آگاهانه انسانه. می‌بینید چطوری پدیده پیچیده‌تر شده؟ غرایز هستند ولی تحت تأثیر و در مرحله بعد از عملکردهای خاص انسان که بنابراین نقش درجه دوم داره. آیا بنابراین جوهر انسانی با ویژگی‌های حیوان مشخص میشه؟ نه. در ابتدای عمر سیارمون همونطور که خوندیم قوانین فیزیک و شیمی حکومت میکردند. فقط به فقط. خبری از چیز دیگری نبود. به قول همین پروفسور اوپارین صفحه 344 کتابش جمله‌ای که در طی ابتدایی ترین دوران سیاره ما فقط قوانین فیزیک و شیمی بر پروسه های تکامل حکم فرما بود. بعد حیات اومد، قوانین حیاتی. حیات ظهور کرد، حیات قدرت رو به دست گرفت. اگر ما تفاوت این دو مرحله رو نبینیم و تفاوت قانونمندی ها رو، چه خواهد شد؟ گمراه میشیم. چطوری؟
چطوریش خودش شایسته یک فصل بسیار مهمه که واردش میشه.